فرض کن زمان به عقب برگرده، اما این بار خبری از کوروش بزرگ نیست. هیچ امپراتوری پارسی شکل نمیگیره، نه منشور حقوق بشر، نه جاده شاهی، نه حکومت چند فرهنگی هخامنشی. هیچ کدام از اینها هرگز اتفاق نمیفته. در عوض جهان وارد مسیری کاملا متفاوت میشه. یونان بدون دشمن بزرگش آزادی عمل بیشتری پیدا میکنه. ایران هرگز متحد نمیشه و شاید تاریخ شکلی کاملا متفاوت پیدا کنه. توی این ویدیو میخوایم با هم تصور کنیم که اگه هخامنشیان هرگز به وجود نمیومدن، چی به سر ایران، منطقه یا حتی جهان میومد؟ تاریخ جایگزین یا یه بازی ذهنی جذاب؟ اما قبل از اینکه وارد دنیای تاریخ موازی بشیم، بهتره بدونیم هخامنشیان در واقعیت چه کارهایی انجام دادن. همه چیز از حدود 2500 سال پیش شروع شد، وقتی یک پادشاه جوان به نام کوروش دوم ملقب به کوروش بزرگ قبایل ایران متحد کرد. نمیتونست ابتدا مادها، بعد لیدی‌ها و در نهایت امپراتوری بابل شکست بده و با اون کار اولین امپراتوری چند قومیتی و خرامنی تاریخ جهان بنیانگذاری کنه. کوروش بزرگ بنیانگذار امپراتوری هخامنشی فقط یک فاتح نبود، بلکه به خاطر رفتار نیکخوانی و سیاست‌های هوشمندانش معروف شد. او بعد از فتح بابل یهودیان اصلی را آزاد کرد و اجازه داد که سرزمین خودشون برگردند. منشور حقوق بشر کوروش به زبان اکتیوی و استوانی گلی نوشته شده، هنوز هم یکی از نخستین سندهای احترام به حقوق ملت‌ها شناخته میشه. کوروش حکومتش رو بر پایه رواداری مذهبی، عدالت و احترام به فرهنگ‌های مختلف بنا گذاشت و به همین دلیل حتی دشمنانش هم بهش احترام گذاشتند. هخامنشیان در زمان اوج خودشون از رود سند در هند تا سواحل مدیترانه و مصر گسترده بودند. بزرگترین امپراتوری که تا اون زمان دیده شده بود. اما قدرت هخامنشیان فقط در شمشیر نبود، بلکه در مدیریت، عدالت و احترام به فرهنگ‌های مختلف. اونها برای اولین بار یک سیستم مالیاتی سراسری ایجاد کردند. جاده‌ای به نام جاده شاهی ساختند که از 6 تا ساعت کشیده میشد. حدود 2700 کیلومتر. از زبان آرامی به عنوان زبان رسمی استفاده کردند تا بین اقوام مختلف ارتباط برقرار کنند. منشور حقوق بشر که توی بابل کشف شد، هنوز هم به عنوان یکی از قدیمی‌ترین اسناد حقوقی انسانی شناخته میشه و یکی از شگفت‌انگیزترین آثار این دوره شهر پارس یا تخت جمشید بود، مجموعه‌ای با شکوه از کاخ‌ها، ستون‌ها و حجاری‌هایی که هنوز بعد از قرن‌ها عظمت امپراتوری رو فریاد می‌زنند. بعد از مرگ کوروش بزرگ، پسرش کمبوجه دوم به سلطنت رسید. اون تصمیم گرفت یکی از کهن‌ترین تمدن‌های آن زمان یعنی مصر رو فتح کنه. در سال 525 پیش از میلاد کمبوجیه با عبور از صحرای سینا وارد مصر شد و در نبردی به نام نبرد کولوسیوم ارتش فرعون پسامیک سوم را شکست داد. گفته میشه پارسی‌ها از حیله عجیب استفاده کردند. سربازها گربه‌ها رو جلوی سپرهاشون گرفتن، چون میدونستن مصری‌ها گربه رو مقدس میدونن و حمله نمی‌کنن. بعد از پیروزی فرعون دستگیر شد و مصر رسما به یکی از ساتراپی‌های امپراتوری پارس تبدیل شد. این یکی از نادرترین زمانهای تاریخ بود که مصر زیر سلطه خارجی قرار گرفت. مدتی پس از فتح مصر کمبوجیه از دنیا رفت و پس از یک دوره کوتاه آشوب داریوش بزرگ به قدرت رسید. او امپراتوری رو نصب داد، ساتراپی‌ها رو سازماندهی کرد، خط شاهی ساخت، سکه مشترک زد و حتی به فکر حمله به هند افتاد. اما در کنار این اصلاحات جنگ‌هایی هم کرد. اولین جنگ بزرگ داریوش سرکوب شورش یونانی‌ها در آسیای صغیر، معروف به شورش ایونی، و بعد در سال 490 پیش از میلاد جنگ معروف ماراتون اتفاق افتاد. ارتش پارس به اتیک رسید، اما در نبردی کوتاه با یونانی‌ها شکست خورد
و مجبور به عقب نشینی شد. این شکست باعث شد داریوش برای حمله دوباره آماده شه، اما قبل از اون از دنیا رفت و این وظیفه به پسرش خشایار شاه سپرده شد. بعد از داریوش بزرگ، پسرش خشایار شاه در سال 486 پیش از میلاد به قدرت رسید. او تصمیم گرفت کاری رو که پدرش نتونسته بود کامل کنه تموم کنه، یعنی فتح یونان. در سال 480 پیش از میلاد خشایار شاه با ارتشی بزرگ که گفته میشه حدود 1,000,000 نفر بوده به سمت یونان حرکت کرد. یکی از معروفترین این نبردها در این جنگ‌ها نبرد ترموپیل. در ترموپیل 300 اسپارتی به رهبری لئونیداس با ارتش عظیم خشایار شاه مقابله کردند. گرچه پارسی‌ها پیروز شدند، اما مقاومت اسپارتی‌ها تبدیل به افسانه شد. مدتی بعد پارسی‌ها آتن را آتش زدند، اما در نبردی دریایی به نام نبرد سالامیز، ناوگان یونانی با نقشه هوشمندانه تونست ناوگان بزرگ پارس‌ها را شکست بده و همین شد نقطه عطف جنگ. خشایار شاه عقب نشینی کرد و یونانی‌ها از نابودی نجات پیدا کردند. اما در نهایت هخامنشیان هیچ وقت نتونستند کل یونان را زمینه امپراتوری کنند، اما همچنان برای سالها یکی از بزرگترین قدرت‌های سیاسی و فرهنگی جهان باقی موندند. قرنها بعد وقتی امپراتوری هخامنشی رو به ضعف گذاشت و شاهان بی‌کفایت به قدرت رسیدند، قدرتی تازه از غرب سر برآورد. مقدونی‌ها. در سال 334 پیش از میلاد اسکندر مقدونی از یونان حرکت کرد و در چندین نبرد مهم با پارسی‌ها جنگید. در نبرد گوگمل ارتش اسکندر با تاکتیک هوشمندانه ارتش عظیم داریوش سوم را شکست داد. داریوش سوم فرار کرد، اما مدتی بعد به دست یکی از فرماندهان خودش کشته شد. اسکندر وارد پارس شد، پایتخت باشکوه پارس، و در حرکتی که هنوزم بحث برانگیزه پرسپولیس را به آتش کشید. امپراتوری که با کوروش آغاز شده بود بعد از بیش از 220 سال به پایان رسید. و حالا که همه این اتفاقات واقعی رو بهتون گفتم، بریم ببینیم اگه این اتفاقات هیچ وقت نمیافتادن چه اتفاقی میافتاد. اگه کوروش، داریوش، کمبوجیه و خشایارشا هرگز به دنیا نمیومدن چه اتفاقاتی ممکن بود بیفته؟ حالا تصور کن سال 559 پیش از میلاد خبری از کوروش بزرگ نیست. قبایل پارس در جنوب ایران پراکندند. هیچ امپراتوری از قلب فلات ایران شکل نمیگیره و تاریخ راهی کاملا متفاوت رو طی میکنه. در نبود هخامنشیان امپراتوری ماد همچنان وجود داره، اما ضعیفتر و بی‌رهبر. بابل و لیدی قدرت میگیرن. ایران به جای تبدیل شدن به یک ابرقدرت مرکزی تبدیل میشه به یک میدان جنگ قدرت‌های اطراف. آشور، مصر، لیدی، حتی یونان برای تسلط بر این منطقه کلیدی با هم رقابت میکنن و مردم فلات ایران به جای شهروندان یک امپراتوری بزرگ فقط قبایلی هستند بین دو امپراتوری در حال جنگ. و نتیجه چی میشه؟ ایران هیچ وقت به مرکز تمدن تبدیل نمیشه، بلکه برای قرنها یک سرزمین اشغال شده باقی میمونه. تخت جمشید با شکوه‌ترین نماد امپراتوری هخامنشی فقط یک کاخ یا پایتخت نبود. اونجا جایی بود که هنر، معماری و فرهنگ ایران در اوج شکوفایی قرار گرفت. ستون‌های بلند و نقش برجسته‌های پرمعنا قصه اتحاد اقوام و احترام به فرهنگ‌ها را روایت می‌کنند و یکی از مهمترین میراث‌های فرهنگی ما جشن باستانی نوروزه، جشنی که در دوران هخامنشیان به رسمیت رسید و نماد شروع سال نو، نوید زندگی و تجدید حیات بود. اما اگر هخامنشیان هرگز نبودند، تخت جمشید هرگز ساخته نمی‌شد. این شاهکار معماری و هنر فقط یک رویا باقی می‌ماند و جشن‌های نوروز شاید هیچ وقت به عنوان یک مراسم ملی جهانی شناخته نمی‌شدند،
شاید فقط در میان چند قبیله کوچک پابرجا می‌موندند، بیان که به یکی از بزرگترین سنت‌های بشری تبدیل بشن. در این صورت بخشی از هویت ایرانی ما، بخشی از تاریخ جهان هرگز شکل نمی‌گرفت. یکی از مهمترین اتفاقات دیگه‌ای که توی جهان اتفاق می‌افتاد این بود که مصر همچنان مستقل باقی می‌موند. در تاریخ واقعی کمبودجیه مصر رو فتح کرد، اما در صورت عدم وجود هخامنشیان مصر همچنان مستقل باقی می‌ماند. فرعون‌های مصری به حکمرانی ادامه می‌دادند و شاید علم نجوم و طب مصری بیش از پیش رشد می‌کرد، اما مصر هم دشمنان دیگه‌ای داشت، یونان و بعدها روم. بدون تهدید ایران احتمالاً مصر زودتر به دست یونانی‌ها یا کارتاژها سقوط می‌کنه، اما نه با شکوه بلکه با هرج و مرج. مهمترین اتفاق جهانی بعدی این بود که یونان یا رشد نمی‌کرد یا به طرز عجیبی رشد می‌کرد. یکی از دلایلی که یونانی‌ها به دموکراسی، فلسفه و اتحاد رسیدن تهدید ایران بود. نبردهای ترموپیل، ماراتون و سالامیس تاریخ یونان رو تغییر دادن، اما حالا بدون دشمنی به نام خشایارشا یونان از درون با خودش درگیره. جنگ داخلی، درگیری آتن و اسپارت و بی‌ثباتی ادامه داد و نتیجهش این میشد که اصلا تمدن یونان هرگز به دوران طلاییش نمیرسید. افلاطون، ارسطو و سقراط شاید فقط فیلسوف‌های محلی باقی میموندن، نه ستون‌های تمدن غرب. هخامنشیان فقط جنگ نکردند. اونا مدیریت کشوری، جاده‌سازی، مالیات استاندارد، ارتش سازمان یافته و زبان رسمی رو به وجود آوردن. بدون اونها احتمالاً هیچ الگویی برای حکومتداری پیشرفته تو آسیا شکل نمی‌گرفت. شاید حکومت‌های بعدی مثل ساسانیان، عثمانی و حتی عباسیان به اون شکل دقیق و منظم ساخته نمی‌شدن. یکی از کارهای مهم دیگه که کوروش بزرگ انجام داد این بود که بعد از فتح بابل قوم یهود رو آزاد کرد. اون منشوری صادر کرد که بعدها به عنوان نخستین سند حقوق بشر شناخته شد. اما اگه کوروش وجود نداشت، هیچ الگویی برای احترام به ادیان، ملت‌ها و آزادی وجود نداشت. شاید تفکر عدالت محور در حکومتداری قرنها دیرتر وارد تاریخ میشد. در جهان ما اسکندر به خاطر دشمنی با پارس‌ها ظهور کرد، ولی در این جهان موازی امپراتوری عظیمی برای فتح وجود نداره. شاید اسکندر یه پادشاه محلی باقی میموند، شاید به جای ایران به سمت شمال آفریقا یا حتی به روم حمله میکرد. نتیجه چی میشد؟ نتیجهش میشد این که ترکیب فرهنگ یونانی ایرانی که تمدن هلنیستی رو ساخت اصلا شکل نمیگیره و تاریخ فرهنگی دنیای باستان کاملا تغییر میکنه. هخامنشیان برای اولین بار ایران رو به عنوان یک مفهوم فرهنگی و سیاسی تعریف کردند. واژه آریایی و سرزمین آریایی ها از اون زمان شکل گرفت. بدون اونها ایرانی بودن اصلا مفهومی نداشت. امروز شاید به جای کشور ایران فقط چند منطقه تحت فرمان کشورهای خارجی داشتیم. استانی در عثمانی، ایالتی در روسیه یا مستعمره‌ای از بریتانیا، بدون زبان فارسی، بدون شاهنامه، بدون هیچ چیز. و حالا که این دنیای عجیب رو تصور کردیم، به دنیای خودمون برمیگردیم. با همه پیچیدگی‌ها، هخامنشیان به ما نشون دادن که یک ملت میتونه فرهنگ، عدالت، هنر و قدرت رو با هم ترکیب کنه. اگه اونا نبودن دنیا شاید شبیه چیزی میشد که حتی نمیتونیم باورش کنیم. خب دوستان، امروز سفر کردیم به تاریخ پر افتخار هخامنشیان و تاریخ موازی که اگه هرگز داخلش پا نذاشته بودن ممکن بود چه اتفاقاتی بیفته. هخامنشیان نه فقط فاتحان سرزمین‌ها، بلکه بنیانگذاران مفاهیمی بودند که تا امروز زنده و جاری‌اند. از عدالت و حقوق بشر گرفته تا هویت فرهنگی و حکمرانی سازمان یافته. به نظر شما بزرگترین دستاورد هخامنشیان چی بوده و اگه واقعا به وجود نمی اومدن چه اتفاقات خفن و مهم دیگه‌ای توی تاریخ میافتاد یا نمیافتاد؟ توی کامنت ها بگین و اگه به جهان تاریخ موازی علاقه‌مندین کانال رو سابسکرایب کنید و تا ویدیوی بعدی بدرود.